ماه ذوالحجه هم ماه عجیبی است، ماه دعا، ماه مناجات، ماه یادآوری میقات پروردگار با پیغمبر بزرگ. اوج این حرکت تضرع و دعا و توسل هم روز عرفه است. این بعد از ظهر این یک روز یکی از اون ساعات بهشته، اگر ما بتوانیم اون رو درک کنیم. بی خود نیست که یک شخصیت مثل حسین بن علی با اون عظمت اون نصف روز را صرف میکنه با دعا. اونجا شاهد گفتگوی امام بزرگوار و شهیدمون با خدای متعال هستیم، دعای عرفه با اون مضامین بلند، دعای سراسر عشق و شور و سوز در روز عرفه که امام حسین علیه السلام سید الشهدا انشاء فرموده است در مراسم عرفات، نشان دهنده اون روحیه شیدایی و عشق و شوری است که پیروان اهل بیت در یک چنین ایامی باید داشته باشند. حتما سعی کنید دعا رو به معانیش توجه کنید، دقت کنید ببینید چی میگه، نه اینکه بشینید روش فکر کنید. اینا فکر کردن نمی‌کنه. برای وقتی حرف میزنید ببینید دارید با مخاطبی سخن میگید و معنای کلمه رو بفهمید یه چیز. و امام سجاد سلام الله علیه، دعای امام سجاد در روز عرفه مثل شرح دعای امام حسین است. این پسر یک ذیلی، تعبیری، تبیین و شرحی برای کلماتی که در ذیل دعا با زبان دعا نوشته، هر کدوم یک طعم داره. اینجا مرکز مقاومت است.